نگاه میکرد و میدیدش که داره چه سختی رو اون لحظه میکشه، و خودم میگفتم که آشام حالا هر اتفاقی میخواد بیفته بیفته. بعد خب اتفاقی که بر من افتاده بود اون سال کنکورم و من مجبور شدم پشت کنکور بشینم، خیلی این موضوع بر من سخت بود و واقعا سخت بعد از شکست آدم میخواد بلند شه. وقتی بلند شدم دیگه با خودم، شکست تو که از دید 90% از آدم پیروزی بوده و یک وزنه وحشتناک روانی روت بود دیگه. فکر کنم دو ماه اول فقط فکر و ذکرت این بود اگه بدتر از این بشه. حالا اتفاقا برعکس، من یعنی یقین داشتم، من یقین داشتم به خودم تو این زمین. یعنی مامانم میگفت نه، خانواده میگفت نه، شما حتی خودتون هم گفتین نه، ولی من یقین داشتم به خودم. جایی که من به خودم تردید کردم جایی بود که همه میگفتن آره. یعنی اینجوری واقعا همینجوری بچه‌ها، یعنی اون بازی که من خیلی به تردید افتاده بودم از اول خرداد ماه به بعد بود که به شما هم چندین بار تماس گرفتم و سعی داشتین منو آرومم کنید. و چیزی که آدمو دلگرم میکنه، حالا برای کسی که مثل من خیلی زحمت کشیده بود، شاید سالها نشسته درس خونده، زمان گذرونده پای اون کتابا، به هر حال وقت گذاشته برای این قضیه، اینی که یه ایمان قلبی خیلی قوی نسبت به هم خداوند متعال، هم کاری که داره میکنه. یعنی من هم به کارم ایمان کامل داشتم، میفهمیدم دارم چی کار میکنم، تهش هم برام مشخصه. وقتی هم وارد دانشگاه شدم واقعا نخورد تو ذوقم، با شناخت وارد دانشگاه شده بودم، کم و کسی روی دانشگاه رو میشناختم قشنگ، خیلی زود تونستم خودم رو تطبیق ببخشم با این موضوع. همین که مطمئن بودم که اون خدای متعالی که حالا هست و من بهش ایمان قلبی دارم داره زحمت های من رو میبینه، امکان نداره زحمت های بله مطمئنن این هر عملی که من دارم انجام میدم یه به قولی باستاب صوت من بالاخره به من برمیگرده و من این نتیجه کارم رو خواهم دید. حتی اگر قرار من توی کنکور سراسری شکست بخورم، پشتش مطمئنا یه حکمتی هست. یعنی حکمت رو من زمانی وارد بازی میکنم که زحمت کشیده باشم. تو زحمت نکشیده باشم چه حکمتی؟ دیدگاه این بوده که من الان توی مسیری افتادم که راهی بجز گاز دادن ندارم، باید صد خودم رو بذارم. اگه اطمینان داشته باشم یقین هم دارم این کارو انجام میدم و نتیجه رو واگذار میکنم به خود. دقیقا همین، یعنی همین موضوع فقط میتونه به بچه امید بده. خوب سوپان تو چی؟ جاهایی که حالت بد میشد، جاهایی که دل سرد میشدی. اسفند وقت دل سردی، وقت حالت بده، درست؟ مخصوصا وقتی که مثلا یه چند تا آزمون نسبت به آزمون قبلیت خراب بکنی، خیلی بد میشه. مخصوصا این وقتی که تو باید درس ها جمع بکنی، یا علاوه درست مونده تا بخوای برسی به حبس، باید اینا رو تموم بکنی. اینا رو وقتی تموم نکردید هی اعصابت خورد میشه، هی نمیدونی چی کار بکنی، اینجا سرد میشه اصلا. یه جایی به خود چک، چی حالتو خوب میکرد؟ فکر به چیزی، هدف تو چی حالتو خوب میکرد؟ دقیقاً ببین، من وقتی خسته میشم، من دانش آموز میگم آقا بی خیال گورو باباش، میرم سراغ موبایلم، میرم فیلم میبینم، با رفیقام میرم بیرون. تو چیکار میکردی اون موقع؟ این هدفه، این هدف خودش خیلی تاثیر داشت. اینکه آدم یه هدفی داشته باشه تو زندگیش، اصلا واسه هر کاریش یه هدفی داشته باشه، این خیلی تاثیر داره. دقیقا من وقتی مثلا بچه‌ها میان دیگه، بچه هم مدرسه خودمون میان میپرسن که چیکار کردی، اولین چیزی که میخوام بهشون بگم اینه که ببین، تو باید یه هدفی داشته باشه تو زندگیت. اون لحظه‌ای که دیگه حال نداری بدویی، اون لحظه‌ای که دیگه حال نداری از جا تکون بخوری، دیگه استخونات داره خورد میشه زیر این غیرت، آره هدف بلند. دقیقاً این غیرت آدمو تکون بده. این یکی. این بعد اینکه ساعت خوابت چقدر بود یادت؟ آره مثلا محولوش 4-5 ساعت. آشام تو چی اینو نپرسیدم ازت؟ فقط خوابو بگو. 7 ساعت. من کمترین 7 ساعت. خب بچه‌ها یه چیزی رو بگم. خیلی روی به قولی نظم خواب و زندگیتون، مخصوصا در دو استان کرمان و فارس، مخصوصا در این دو تا. نه استاد رکن اصلیه در واقع فرآیند. نه مهندس، منظورم چیز دیگه ایه. منظورم اینه که بچه‌ها خوابی رو که شما دارید مال شبتون، سعی کنید یه خواب کاملی باشه، شکسته نباشه، که از اون تو طول روز واقعا با انرژی بشینید بخونید. خب و من نظرم اینه. حالا میگم هرچند شاید بیشتر ساعت خوابتون بگو. بیشترینش فکر کنم 10 ساعت، یعنی من بین 8 تا 7 دازه، 8 هم نه 7 همیشه نگهش میداشتم. دست درد هم باز لطف میکنی نمیزن کس رو تو بگو دوازدش شد آیا. آره من کمترین زمان خوابم 2 ساعت بود. چه تایمی بود؟
ساعت می‌خواستم واسه اردوهای شب بیداری بود، پنج شنبه شب یه بار ساعت وقتی همه خوابن. آره وقتی هم